سلام بچه‌های خوب. امروز میخوام براتون یه قصه قشنگ دیگه تعریف کنم. قصه پسر کوچولویی به اسم حسنی. حسنی پسر مهربونی بود، اما یه مشکل داشت. اون همیشه تنها بود. اگه به قصه حسنی خوب گوش کنین متوجه میشین که چرا اون همیشه تک و تنها بود. پس آماده باشین که بریم تو دنیای قصه. توی ده شلمرود حسنی تک و تنها بود. حسنی نگو بلا بگو، تنبل تنبلا بگو. موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. نه فلفلی نه قلقلی، نه مرغ زرد کاکلی، هیچ کی باهاش رفیق نبود. تنها روی سپایه نشسته بود تو سایه. باباش میگفت حسنی میای بریم حموم؟ نه نمیام. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ نه نمیخوام. کر الاغ کت خدا یوتمه میرفت تو کوچه ها. الاغ چرا یوتمه میری؟ دارم میرم بار بیارم، دیرم شده، عجله دارم. الاغ خوب نازنین، سر در هوا سم بر زمین، یالت بلند و پرمو، دمت مثال جارو، یکم به من سواری میدی؟ نه که نمیدم. چرا نمیدی؟ واسه این که من تمیزم، پیش همه عزیزم. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. غازه پرید تو استخر. تو اردکی یا غازی؟ من غاز خوش زبانم. میای بریم به بازی؟ نه جانم. چرا نمیای؟ واسه این که من صبح تا غروب میون آب، کنار جو، مشغول کار و شستشو. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. در وا شد و یه جوجه دوید اومد تو کوچه. جیک جیک زنان گردش کنان اومد پیش حسنی. جوجه کوچولو کوچول موچولو، میای با من بازی کنی؟ مادرش اومد. قد قد قدا قد قد قدا، برو خونتون تو رو به خدا. جوجه ریزه میزه ببین چقدر تمیزه. اما تو چی؟ موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. حسنی با چشم گریون پا شد و اومد تو میدون. آی فلفلی، آی قلقلی، میایم با من بازی کنین؟ نه که نمیایم. چرا نمیاین؟ فلفلی گفت من و داداشم و بابام و عموم هفته‌ای 2 بار میریم حموم. اما تو چی؟ قلقلی گفت نگاش کنین، موی بلند روی سیاه، ناخن دراز، واه واه واه. حسنی دوید پیش باباش. حسنی میای بریم حموم؟ میام. سرتو میخوای اصلاح کنی؟ میخوام. حسنی نگو یه دسته گل، تر و تمیز و توپل مپل. الاغ و خروس، جوجه و غاز و ببعی، با فلفلی، با قلقلی، با مرغ زرد کاکلی حلقه زدن دور حسنی. الاغه میگفت کاری اگه نداری بریم الاغ سواری. خروسه میگفت قوقلی قوقو قوقلی قوقو، هرچی میخوای فوری بگو. مرغه میگفت حسنی برو تو کوچه بازی بکن با جوجه. غازه میگفت حسنی بیا با هم دیگه بریم شنا. توی ده شلمرود حسنی دیگه تنها نبود. قصه ما به سر رسید، کلاغه به خونش نرسید. قصه های دیگه